امروز 3 ماه کامل شد. هنوزم از اولادم کدام خبری نیست. دلم برشان بسیار تنگ شده. آخرین یادگاری از رستمه. بدون پدر جانت کلان خواد شدی. حتی برام اجازه ندادن تا ماتم بگیرم. برام گفتن تو قاتل پدرش هستی. قاضی برام گفت تو شوهرت از بین بردی. اما خداوند شاهد است که در دنیا بجز از رستم کسی دیگر ندیدم. کاش او روز مرا به دار میزدن تا از این تهمت خلاص میشدم. من پیشت بسیار شرمنده هستم. بیشتر از همه پیش تو سرم خم است. شاید یک روز از این گپایم خبر شی و مرا هیچ وقت نبخشی، اما باور کن مجبور بودم. چون طفل زهر سقط شده بود من مجبور بودم که تو را به اون آبتم. دیگه هیچ چاره نداشتم بچه. گفتم بگی مثل طفل خودت ازش مواظبت کن. گفتم با همسرتم همه تو بگو، با آسیا مادرم همه تو بگو. در حالی که تو یگانه دلیل بودی تا همراه اونا گپ بزنم، نمیخواستم اونا را از دست بدم. اما با گپای باور کن اونا تو را مثل اولاد خودشان دوست دارن. بسیار پشت دقشنی بچه. بوی درستش ممکنه نتونستم. با خداوند دعا میکنم تا در ملاقات امروزی تو را همراه خود بیارم. شاید آسیا مادر اجازه نده که اونو اینجا بیایه، اما زحل اصلا یک رای پیدا کرده تو رو اینجا بیاره. خدای خودت برام صبر بده. در قسمتم ایره نصیب که تا اولادم یک بار دیگه ببینم. فقط میخوایم یک بار ببینم و بفهمم که اونا خوب است. خدایا هم درد است و هم درمان. خدا دعاهای مرا قبول کن. غیر از شما کسی را ندارم تا ازش یاری بخوایم. کسی هستی که به هر چیز قدرت میدی. حتی به این گل قدرت دادی ده اینجا بروید. به خاطر که امید خود از دست ندن. جانم
دنبال کلانم شده باشی. چنار آمادگی تا گرفتی؟ بله آماده هستم. تنها همین بازیچه‌ی بچه مونده. از ما هیچ وقت نمیماند که از این بازیچه‌اش دور شوه. در اون وقت بازیچه پیدا کردن چقدر سخت بود. یا سحر به خاطر که نظر نشه گرفته بودم، اما راسم برم میگفت این دزبنده که از دختر مواظبت نمیکنه. من هر روز متوجهش هستم. ایران بگی که یادت نره. تو فراموش شوه خواهر. چطور میتونم بی جرابای بچه من فراموش کنم؟ بخیر باز به اولادایت یک جای خود بودی انشالله. خدا کنه خواهر، انشالله. بسیار پشتشان دقا آوردیم. کم بود یادم بره. اون شب ما اونجا بودم. کلی چیزا با چشمایم دیدم. میفهمم که شما بیگناه هستید. حتی میفهمم که همسرتانه کی کشت. اما شاهدی دادن نتونستم. لطفاً مرا ببخشید. دخترم حتما نویسنده این نامه را پیدا کن. به خاطر گناهی که انجام ندادی یک سال از اولادای دور ماندی. حتما پیداش میکنم خواهر، حتما. اما اول اولادای من. اول باید اونها را ببینم. یک دفعه اونها را ببینم، بعدن همه چیز به یاری خداوند حل میکنم. خوب، حالا دیگه به خانت میری چنار؟ اول به قبرستان میرم خواهر. امروز سالگرد راسم است. خداوند اونا را مغفرت کنه. آمین. انشالله با اولادایت برسی دخترم. زنده باشی خاله. خداوند شما راضی باشه خواهر. امرم بسیار کمک کردین. به خاطر کل چیز تشکر. خداوند کمکت کنه و بار دیگه پروردگار تو را دچار مشکلات نکنه دخترم. آمین. چنار؟ میایم.
جان حلال کنه. حلال باشه. حلال باشه. خدایا 1000 بار شکرت. 20 سال از عمرم در بین 4 دیواری دیر شد. مثل یک مرده در اینجا داخل شده بودم. تختم از سنگ قبر شد. لباسم کفنم شد. برام گفتن تو همسرت از بین بردی. هرچی که گفتم کسی گپ ما قبول نکرد. نتونستم ثابت کنم که بیگناستم. روزی که او مرد خداوند جان مرام گرفت. نفس خو کشیدم، اما مثل یک درخت خشک در زمین خشک بودم. نه سبز شدم و نه هم از بین رفتم. همه تو منتظر شیشتم. ریشه هایم اولادایم بودن، به خاطر اونا منتظر شیشتم. 20 سال به خاطر دیدن دوباره اونا، به خاطر نشان دادن بیگناهی خود منتظر شیشتم. حالا انتظار به پایان رسید چنار. روزی که دوباره به اولادات میرسی چنار. ما آمدم راسم. چنارت پیشت آمد. در قسمتم بوده تا تو را یک قسم ببینم. ما هیچ وقت نمیخواستم از هم جدا شویم، اما حال قسم ملاقات میکنیم. کاشت اون روز وقتتر میرسیدم، باز شاید او عادت رخ نمیداد. مرا ببخش راسم، با خاطر که اون روز دیر کردم مرا ببخش. میخواستم برات مژده بدم. میخواستم بگم که خداوند به ما یک اولاد دیگه داده، اما نشد. ما هم در قبر داخل شدم راستم، اما در درد تو و در نبود تو من مردم راستم.
مادرم میبینه. آدم واری چادرت بپوش. چی میگی ترگوت؟ از گرمی زیاد کم است که ضعف کنم. با خاطر اولادم منتظر شیشتم راست 20 سال با امید ای که دوباره اولادم ببینم هر شب روز میکردم راست. در آخرین لحظه خداوند دعای من قبول کرد. درست است که همگی مرا قاتل میکرد، اما خداوند میفهمه که من قاتل نیستم. ایره تو هم میفهمی. یک روز همگی ایره خود فهمیدن، اما تو جگر خون نباش راسته. میفهمم همیاله مرا میبینی. وجدان من کاملا راحت است. من کار نکردم تا در حضور خداوند سرم خم باشم. بجز از همسر بودن و مادر بودن به اولادم کدام گناه دیگه ندارم. ترگوت؟ بله مادر. او زن سر قبر بچیم چی میکنه؟ ترگوت جان به خاطر چی اینجا استاد شدیم؟ نمیفهمم مادر. امیاله رخصتش میکنم. همتان چی رو میبینین؟ خب خیر باشه، وقتی که پیشش رسیدیم باز میفهمیم. ترگوت چرا جواب سوال من ندادی؟ باسته کدانتا چیزی نیست. دخترم، تو کی هستی دختر جان؟ مادر نگو. مادر قسم نکنی. 20 سال گذشت، لطفا تو نکنه. آتش قلبتون هنوزم خاموش نشده. خاموش نشده. 20 سال میشه بچیم در زیر خاک است. بیبی خوب اینجا را بیبی. بچه من تو زیر خاک کردی. من چیزی نکردم مادر. باور کنین من بیگناه هستم. من چه تو جان راست من گرفتم ایتانو. گرفتی؟ هیچ به او رحم نکردی. هیچ نگفتی که او شوهرت است. به این فکر نکردی که پدر اولادایت است. به خاطر مادرش هم سرش رحم نکردی. مادر به من مادر نگو. بعد از این من تنها عجلت هستم، کس دیگه نه. حالا از اینجا رنگت گم کن. گم شو. ای زنده اینجا چی کار داره؟ جانم ای زندانی نبود؟ ترگوت یک بار بگم پایم گوش کنه. من یک قدر سال حراستون بودم، من هنوزم نشناختین. من چه تو جان کسی را گرفتم ایتانو. گفتم از اینجا گم شو.
دیگه نمیخوایم تو را ببینم. ما بیگناستم. گفتم رنگت از اینجا گم کن. مادر ترگوت بیبی قاتل بیادرت آمده. من نمیفهمم ای چطور جرأت کرده که به خاطر دعا کردن اینجا بیایه. مادر نشه کدام جا شوگار کنی. به من دست نزد. اگه باور نمیکنین اینه بخونید. کسی که اتفاقات او شب دیده برای نامه نوشته کرده که من بیگناستم. نوشته کرده که من با چشمای خودم دیدم. مادر از اینجا گم شو احمق. پیش از اینکه قاتل شوم گم شو. حتی نمیخوایم به اشکایت سیل کنم. حتی فکر نمیکنم که تو یک انسان هستی. لطفا یک دفعه ایره بخونید. قربانتان شام یک دفعه ایره بخونید. به خدایی مرا قاتل میسازه بچه. دورگوت این از پیش چشمایم دور کن. درست است. من میرم. اما اجازه بدین یک دفعه اولادایم ببینم. اینقدر سالا از اولادایم دور بودیم. اونا اولادای تو نیستن. اونا اولادای بچیم هستن. فهمیدی؟ هیچ وقت به نواسایم نزدیک نشی چنار. از اونا دور می باشی. گپ ما فهمیدی؟ ما مادر اونا میشم. هیچ کسی نمیتونه من از اولادم جدا کنه. مادر اونا وقتی که پدرشانه کشته زندانی شد و همونجا از بین رفت. اونا دیگه مادر ندارن. نه خیر. نه خیر. نیکه باشان گفتی که ما مردیم. آدمی خاطر نامدن. من نمردیم. به خاطر اولادم 20 سال صبر کردم مادر. درست از این بدیره ده حقم کردید. چرا سر اونا دل نمیسوزانید؟ چطور باشان گفته تانستید که مادرشون مرده؟ تو تشویش نکن. بعد از شنیدن خبر مرگ تو حتی یک قطره اشکم نریختن. جلو پستک تا بگی و گم شو. بار دیگه نمیخوایم تو را ببینم. از اینجا گم شو. ما بیگناستم. من راست من نکشتیم مادر. ترگوت تو چی رسل داری؟ حالا ایره از اینجا گم کن. زود باش. از اینجا برو. از این بیشتر مزاحم کار ما نشو. ترگوت بده. تو خوب میفهمی که من راسته من چقدر دوست داشتم. به خاطر خدا یک دفعه خوب گپایم گوش کنه. قاری صاحب بفرمایید. شما به کارتان ادامه بده. حتما او زن لوده با آمدنش روح بچه من آرام ساخته. شما بخوانین تا که روح بچه من آرام شود.
خداوند گناهایش ببخشه و به اولادش صبر جمیل نصیب کنه. آمین. زنده باشین. خدا قبول کنه. خداوند قبول کنه دخترم، بهشت برین جایش باشه. زنده باشین. خدا قبول کنه. خداوند به هر کس اولاده مثل شما نصیب کنه. حتی یک دفعه هم سالگرد وفاتش فراموش نکردین دخترم. زنده باشین. البته من امرت کمک میکنم. خداوند تمام مرده ما را ببخشه. آمین. آمین. خداوند کل مرده را ببخشه. آمین. بجز از اون مادر قاتل ما. اسما، چتن، قدرت. این دیگه کی است؟ باش من میرم میبینم. چتن، قدرت، حالا دروازه را باز کنید. بفرمایین. کی را کار داشتین؟ ما به دیدن اولادم آمدیم. اسما، اسما. نمیشه آدم وارد تک تک کنی؟ داخل مهمان داریم. درست است چتن. داخل بیرو بارد. شاید فکر کردن نمیشنویم. چی شده؟ به خاطر چی آمدی؟ به خاطر بردنتان آمدیم. درورم صدا که خانه میریم. حالا چطور رفتم میتونم؟ هنوز مهمانا نرفته. زیاد گپ نزن سحر. گفتم که خانه میریم. شونه یخ کده؟ یا که در میز قمارخانه منتظرت هستن؟ دی روزا زبانت کم زیاد دراز شده.
خانم اسما، یا که از وکیل بودنت سوء استفاده میکنی. چطور؟ اوه زیاد تیز گپ میزنی. گوش کن، امروز کدام جنجال جور نکن. یا مثل آدم داخل رفته بشی یا از اینجا گم شو. دخترم اومدی که با پدر کلانم تو بخوری؟ بله دخترم، بله. گفتم شاید با چیز ضرورت داشته باشین، از این خاطر آمدم. حالا بیا داخل، برات کمه برنج با ماهیچه میارم، همو که دوست داری. شب باز ما تو گپ میزنه. خواهر برای چی گفت؟ هیچ چیز نگفت اسما. چی باید بگویم؟ سحر باز شما رو تهدید کرد نه؟ ما حالا برش نشان میدم. خواهر جان لطفا صبر کن. تو چی میکنی؟ در داخل مهمان داریم جانم. اسما دخترم کجاستی؟ چتن بچه اونا کجاستن؟ اولادم کجاستن؟ خاله چنار شما هستین؟ ما هستم فیدان. فیدان تو چقدر کلان شدی دخترم. و وقت شما زندانی شدین من بسیار خرد بودم و ما اول شما را نشناختم. اونا کجاستن فیدان؟ با آرامگاه پدرشانم نامده بودن. شما به قبرستان رفته بودین؟ آسیا مادر همراهشان روبرو نشدین؟ تو حال اونا را بان. حالا برو اولادایم برم بخوای. اونا خو اینجا نیستن خاله چنار، استانبول رفتن. استانبول گفتی؟ درست است، اما اونا در اونجا چی کار دارن؟ اونا عمره ترگوت بیادر و از هلینگن زندگی میکنن چنار خاله. خاله چنار شما خوب هستین؟ خوش آمدید. تبریک باشه. خداوند زیر سایه کاش که راستمون بچه خود دیدم میتونست. خدا کنه که اولادت به زیر سایه پدر و مادر بزرگ شوند. من طفل خود از دست دادم چنار. تو چی میگی زهر؟ این کار چی وقت شد؟ درست میشه اما با کسی چیزی گفتن نتانستم. جگر خود نباش، هنوز بسیار جوان هستی، شاید باز حامله نشوی. دیگه نمیشه چنار. من دیگه مادر نمیشم.
دکترم قسم گفت. ما به خاطر خداحافظی پیشت آمدیم. بعد از یتیمن خانم آسیه من از خانه بیرون میکنه. یک زنه که برش نواسه دادن نتانه چی به دردش میخوره؟ اتو نگذار. آسیه مادر کمی خشن، اما اقتدار بروجدان بودن نمیتونه. ما آسیه مادر خوب میشناسم. بهتر از قبل از اینکه اون نامه را بکشن خودم برم. چنار لطفاً مرا ببخش. دیگه از اولادایت مواظبت کردن نمیتونم. اتو نمیشه زهر. اونا را تنها مانده نمیتونی، چون به سرکت دیگه اعتماد ندارم. ما باور دارم که تو بیگناه هستی چنار. کاش که آسیه مادرم باور کنه. کاش که به اولادایتم اونا بگوین که تو بیگناه هستی. اما اونا اقسم نخواد کردن. حتما اولادایت در مقابل دشمن میسازن، مثل دشمن بزرگشان خواد بودی. اسما سحر چتن اونا با ایگه بزرگ خواد شدن که تو قاتل پدرشان هستی. اتو نمیشه زهر. حتما یک راه حل داره. لطفا نرو پرتوزر میکنم. خدایا خودت برم یک راه حل نشان بده تا این طفل بخنده. چنار توی قدر سرم باور کردی که اولادایت پیشم ماندی. اما اگر خانه برایم آسیه مادر تا اجازه نمیده که اولادایت را ببینم. قسمه که گفتم تو را به چشم قاتل خواد دیدن. اما اگر ما باشم به اولادایت میگم که مادرتان بیگناه است. تو میخوای چی بگویی زهر؟ نگه از رفتن منصرف شدی؟ منصرف شدم چون برات یک پیشنهاد دارم. اگر گپ ما قبول کنی نه خانه‌ات برباد میشه نه از طفلایت جدا میشی. میگم که تو قدرت بچیت بر ما بسه. تو چی گفته میری زهر؟ من از اولاد خود تو منصرف شوم. قدرت آخرین نشانی راست است. بدونی بچه من زندگی کردن نمیتونم. کی گفت ازش جدا میشی چنار؟ هیچ کس خبر نداره که ما طفل خود از دست دادیم. کلگی طفل تو را طفل ما فکر خواد کردن. مام هر هفته به دیدنت میارمش. با این کارت هم من تبانه میشم و هم مراقبت اولادای دیگه تام ادامه خود دادم. بیزو اینجا ایره نمیخواید. شاید بعدن ایره به پرورشگاه بدن. خدایا وقتی که نه مادر شده بودم میگفتم یک انسان چطور میتواند اولادش دور شد. اما با این بچه بسیار آرزوها داشتم. یا به افتخار زندگی من بودم. راست میگی. شاید به خاطر قدرت این خوبترین راه باشه.
بچه مثل اولاد خودت قبول کن. ازش خوب مواظبت میکنم چنان. برات وعده میتونم که مثل اولاد خودم بزرگش میکنم. با قدرت بسیار یک مادر خوب میشم. بعد ماچتن و سهرم یک خانم کاکای خوب میباشم. برو زهر، برو اگه نیمون طرف بشم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى ترگت آل دعا کدن بان قربانت شاوم یک کار کن. تو خو میگفتی که هرگز قسم نمیشه، اما بیبی او زن دوباره پیدا شد. چوب باش، حال مادرم خواد شنید. نامه را خود دیدی اما تو نیست. ده او نامه چی نوشته شده بود؟ نمیفهمم زحل، نمیفهمم. ترگت تو چی میگی؟ به خود بیا لطفاً. تو ده اینجا متوجه مادرت باش. من رفته چنارا پیدا میکنم و میبینم که ده او نامه چی نوشته شده. مطمئن استم که حال او خانه رفته. فکر میکنه که اولاداش هنوز اونجا هستن. من میرم. برو، امیدوارم ناوقت نکنی. اگر نی باز بچه راسمه بچه اجازه نمیتم قدرت از من بگیرن چنار. آسیا مادر حق و جانبه. تو دیگه مردی و همه قسم باید باقی بون. فکر کرده اینجا طویل است؟ تو چی میکنی؟ وقت داخل میایی باید تک تک کنی. باید بگویی آقا قدرت داخل آمده میتونم. حال فهمیدی؟ توی قدر بهتر بگی میکنی باز. از ما توقع داری که احترامت کنم، همونطور است؟ کاملا همونطور است. خب اگه به ما احترام نداری، حداقل به کاکایت احترام داشته باش. چطور؟ همراه مردان نباید مرد. شما احمق هستین. تو چی میگی ها؟ تو چی میگی؟ شما چی میکنی؟ قدرت نکو. بیرون شو. همراه مردان نباید بموری، همونطور نیست؟ چته؟ او را خرس نگی. سهر درست میگه. او عقل خود از دست داده. پدرم به شما زیاد روی داده. از این خاطر کارا را میکنه. قدرت لطفاً کار نکو که من خفیت بسازم. پدر ما به تو بیگانه نبود. کاکایت میشد. اگه زنده می بود تو را بیادر زاده گفته نوازش میکرد. حق به جانب استی. با مرده ها نباید مرد.
اما یک باری گپ خست ما بپرس. ما هر روز خون گریه میکنی. خداوند تو را به این حالت نرسانه. ما را در کوتاه روز سر تام نیاید. درست است. حرکته حالتك. برو اسما. ایره بناش خاله چنار. آسیا مادرم مال خات آمد. اونا چرا اولادم بردن فیدان؟ چرا؟ زحال بابا یک خبرم نداد. حتی یک نامم نشته نکد. به خدا نمیفهمم خاله چنار. ماره بیبی چی تو استوار استاد است. سهر نور چشمه مثل یک مادر خواهر بیادرش دا خوش گرفته. چطور بچه خاله چنار برو دیگه لطفا. آسیا مادر مال خات آمد. اگه تو را اینجا ببینه بسیار بدش میآید. قدرت عکس او اینجا نه. از این بسیار خوب مواظبت میکنم. امرایت وعده میکنم که مثل اولاد خود کلانش میکنم. با قدرت یک مادر بسیار خوب میشم. بس ما و سحر چتن یک خانم کاکای خوب خواد بودم. برو تو برو اگر نمای طرف میشم. چنار
خانم زهل راستش ما برش گفتم که برو. اما تو دیوانه شدی چطور؟ اگر ترگوت یا آسیا مادر تو را اینجا ببینن زنده نمیمونند. خوب شد که من زود آمدم. حالا دیگه قبل از اینکه کسی تو را ببینه از اینجا برو. اولادم کجاستن زهر؟ اونا را به استانبول روان کردی، اما با من حتی خبرم ندادی. من فکر میکنم که اونا اینجا زندگی میکنن. اونا خواهد آمدن. عجله کو از اینجا برو. چرا اولادم روان کردی زحل؟ به من جواب بده. گفتم دی اونا را به ملاقات مادرشون میاری. گفتم دی که اونا را از مادرشون دور نمیسازی. من به تو اعتماد کردم زحل. من قدرتم درست است. درست است. در این مورد گپ میزنیم. فیدان دخترم تو به کارایت برس. تو فکر میکنی من میخواستم که قسم شوه؟ ما به خاطر که اولادایت اینجا نگاه کنم هر چیزی که از دستم میامد انجام دادم. چندین بار وقت میخواستن اونا را از این خانه بیرون کنن ماما نشان شدم. آسیا مادرم وقت فهمید من میخواستم اولادا را پیش تو بیارم قهر شد. هیچ وقت به من اعتماد نکرد. خودتم خو میفهمی. در این خانه فقط امر آسیا مادر میچله. بسیار ترسیدم که به خاطر نآوردن اولادایت پیش تو به تو کدام خیانت نکرده باشم چنار. اما به خاطر آوردنشانم بسیار تلاش کردم. اما اونا را استانبول روان کردی. به خاطر که در اینجا اونا را کس آرام نمیمان. برشان میگفتن مادرتان قاتل است. چه تنه بیچاره. چندین بار با سر خم به مکتب رفت و آمد. اسما دخترم خواهد تا نمیخواست به مکتب بره. من هیچ کاری نکردم که باعث شرمندگی اولادم شود. من به تو باور دارم چنار. میفهمم. اما در اینجا همگی تو را قاتل فکر میکنن. من فقط خواستم که اولادایت خوش باشن. خواستم با سر بلند به مکتب خود رفته بتانن. خواستم از هیچ کسی نترسن و نشرمن. از این خاطر اونا را از اینجا روان کردم. نخواستم کسی اونا را اولاد قاتل بگویه. چنار ما همراه تو وعده کردیم. به خاطر وفا کردن به وعده خود هر کار انجام میدم. خداوند ازت راضی باشه. لطفا سرم قهر نشو. وقت فیدان گفت اونا دا استانبول هستند، تو فکر کردی که من تو را فریب میدم؟ لطفا جگر خون نشو زهر. ما پشت اولادم بسیار دق شده. هنوزم چه نشان در مقابل من. عذر میکنم مرا پیش اونا ببر. چنار تو چی میگی؟ گپای آسیا مادر نشنیدی؟ اونا فکر میکنن تو مردی. اما من نمردم زهر. زنده هستم. به خاطر اولادم نفس میگیرم. هر روز دعا کردم تا وقتی که اونا را نبینم زنده بانم. خواهش میکنم مرا پیش اونا ببر. اگه تو بری و خدا بر اونا نشان بدی فکر میکنی که اونا من ایسی یک مادر از تو استقبال خواد کردن؟ من هر کاری که لازم بود انجام دادم، اما متاسفانه مانع آسیا مادر شدن نتونستم. اولادایت به تو دشمن ساخته. تو در چشم اونا قاتل پدرشان هستی. یک قاتل که سالها در زندان جزای خود دیده. من قاتل نیستم. تو خود میفهمی که من بیگناه هستم. من از اولادم دور بوده نمیتونم زحل. نمیتونم اونا را فراموش کرد از اینجا برم. خواهش میکنم تو مرا ببر یا آدرس بده که خودم برم. گپای قدرت شنیدی نه؟
میگه پدرش به ما روی داده. سر او بسیار قهر هستم سحر. باز دیگه شروع نکو اسما. قدرت هنوز خورده است. دستن جوانیش است. او هم اصلاحات شد. حالا دیگه باید اول اینا را بشوییم. ارجمند حالش حلقات شد که خانه بریم. چی میکنی؟ این کار او به وجدان پستم روید کرد؟ نه کار او نیست. سحر به من دروغ نگو. از شوهرت پیش من دفاع نکو. من میفهم کارم او است. کی چی کده؟ خیریت باشه. چیزی نیست چته. خواهر کدام مشکل هست؟ گفتم چیزی نیست. بس ماشالله بود که ظرفارم من میشویم. سحر من خودم نمیفهم چرا قدر دروغ میگی. چرا قدر از شوهرت پیش من دفاع میکنی. همگی ما میفهمیم که امروز تو چه قسم رویه میکنه. بس چیغ نزد. اسما بس است. بالای خواهرت فشار نیار. خواهر فردا بخیر انتخابات است. همین که در تیم انتخاب شوام از این حالت نجات پیدا میکنیم. انشالله. ببین همین جای نشانی باشه. اولین کارو میست که خانه میخرم و شما را از دستی بی‌شرفان نجات میتم. با جای فوتبال بازی کردن اگه میرفتی یک مسئله که یاد میگرفتی آن وقت خانه خریده بودین. اسما حالا که وکیل شدی فکر کنم از ما خوشت نمی اسما. چته؟ منظور اسما این نبود. نه خیر خواهر جان. ما بسیار خوب فهمیدم که اونا چی میخواین. کاش که با وکیل شدن همه چیز حل میشد خانم اسما. اگه وکیل شوی تو چی خواد کردی ها؟ بالاخره تو بازم در دفتر اونا کار خواد کردی را میفهمم. اما تو دقیقه گپا نشد درست است؟ بیاز گپای ما به تو اصلا اهمیت نداره میفهمم. ما در اینجا کار نمیکنم شما ایرا فهمیدین؟ انگلستان میره با مستری. البته چرا نه جانم البته. بیاز تمام مردم انگلستان منتظر تو هستن. بیادر خودتان قدرت هم بگین اما شما از او چی فرق دارین؟ حداقل امروز خود ای قسم نکنین. اسما چته ما بدون همدیگه کسی را نداریم. در روزای خوبا بعد باید در کنار هم باشیم. اسما حالا خواهر جان در گیلاسا دوغ بنداز. مهمانا منتظر هستند بعد از به خدا. چتن تو هم داخل برو جان مهمانا را تنها نمان. اگه خبر شون زندستی چی تغییر میکنه؟ تو به نظر اونا یک قاتل استی و هم قاتل پدرشون. هر کاری که کنی حقیقت تغییر داده نمیتونی. یک نفر خبر داره. به من نامه نوشته کرده بود. در این نامه گفته که او میفهمه که قاتل راسم کی است. مصاحب نامه را پیدا خواهد کردم. او وقت اولادم قبول میکنن که من قاتل نیستم. درست است چنار آرام باش. ما خو نگفتیم که او شخص پیدا نکو. تو یک بار بتی که ببینم. نوشته کرده که او میفهمه من بیگناه هستم. خوبه اما دایی خود کدام نام نوشته نیست. خدا میفهمه که اون نفر کی است که این نامه رو نوشته کرده. باز تو چطور صاحبی رو پیدا کرده میتونی؟ اگر کسی خبر نباشه پس چرا این نامه رو برم نوشته کرده زحل؟ هر کسی که باشه پیداش میکنم. حتی اگه در زیر زمین ها پنهان شده باشه پیداش میکنم. کنار با این هیچ چیز را ثابت ساخته نمیتونی. وکیلا مثل تو گپ میزد اما من تسلیم نشدم. میفهمیدم که یک روز آزاد میشم. پیداش میکنم زهر. به خاطر ثابت ساختن بیگناهیم دیگر راهی ندارم. اگر لازم شوه به تلویزیون ها میرم. در روزنامه ها اعلان میتم. حتما او رو پیدا میکنم زهر. کسی که رو نوشته کرده یک شخص با وجدان است. دیر یا زود پیداش میکنم.
درست است چنار، آرام باش. بیبی به ناحق امیدوار میشی. من 20 سال خاموش ماندم. 20 سال دیگه کسی مرا خاموش ساخته نمیتونه. مخصوصا وقت درباره اولادایم فکر میکنم، وقت اونا را به دست آورده نتونم. با چیزی ندارم که از دست بتم. کسی که نوشته کده او شب بوده باغچه بوده. شاید او را کسی دیده باشه. چنار کجا میری؟ صبر کو چنار. فیدان خوب گوش کو. نباید کسی خبر شوه که چنار اینجا آمده بود، فهمیدی؟ ما با یک شکل او را از اینجا میبرم. با کسی نگویی، به ناحق به تشویش میشن. چنار صبر کن، ما میایم. چنار زن احمق، با کدام روی سر قبر بچه میایه ها؟ به مسئله که ترگود او زن نباید به نواسایم نزدیک شوه. گپ مفهمیدی؟ درست است مادر. اگر نه حق ما برات حلال نمیکنم. گفتم که درست است مادر. در استانبول اونا را از کجا پیدا خواهد کرد؟ ما این گپا را نمیفهمم. حتی اگر لازم شد تعقیبش کن. او زن از نواسایم دور نگاه کن. تشویش نکن، کار لازمه انجام میدم. استاد کو چی گپ شده؟ چیزی نیست، فکر کنم تلفنم در قبرستان افتاده. ها اینجاست. ادامه بده. اینا را از خانه گرفتی؟ اوه خدای من، خدا کنه که آسیا مادر خبر نشه. دماراتشان برم بگذار. جانم چرا تو را ناراحت بسازم؟ هر قدر کمتر بفهمی به خوبیته. لطفا مرا غلط درک نکو، اما خانم آسیا هرگز اجازه نمیته اونا را ببینی. لطفا برم بگو. این حق بس زوهر. چی میکنن؟ درس میخوانن؟ ازدواج کردن؟ خوش هستن؟ نواسا دارم زوهر. یک نواسه بسیار شیرین داری. نامش درو است. 5 ساله است. بسیار خواستیم که سحرام درس بخوانه، اما نشد. او و شوهرش عاشقم دیگه شده بودن. ما عروسیشو نکردیم. دست نخورد عروسی کرد. چنار با هم اقدر خوش هستن که هر کس ببینه میگه ماشاءالله. اسما درس خواند. او یک وکیل شده. اگه خواست خدا باشه امرای خواهر مکار خودش رو خواد کرد. هرگز نمیخواست از ما و از خواهر و برادرش دور بره. آقا ترگود برای شرایط تحصیل فراهم کرد. بچه چتن ورزشکار است و بسیار پیشرفت کرده. همیشه میگفت فوتبالیست میشم.
و بالاخره شد. آله بسیار پول دار شده. توبه کردم خدایا. کاکاش بالایشو قدر افتخار میکنه که برش یک موتر مدل جدید تحفه داد. قدرت چی؟ رسیدم خواهر جان. چنار کمه به خود بیا. بی رسیدیم. بیادر تو هم اینجا منتظر ما باش. درست است؟ چنار اگه اینجا راحت نیستی دوباره میریم. نه خیر، من خوب هستم، تشویش نکن. درست از خودت میفهمی. اینجا چقدر زیباست. رازم تو چی کردی؟ راستیم ما آمدم جانم. این میزه چقدر زیبا اومده کرده. بسیار زحمت کشیده. اونجا کیه؟ راستیم تو هستی؟ راستیم بله از خدا بیرون بیا. استادش حرکت نکن. چنار؟ چنار؟
چنار اگه اینجا راحت نیستی دوباره میریم. نه خدا خدا زجر نتی. کاری است که شده دیگه. بعد از چی زهر؟ به چشم اولادم به عیس قاطر پدرشان همیشه باقی بونم. بیزو زنده نیستم اما تو نیست. وقت در قبر رفته. حالا هر کاری که به خاطر بیرون شدن از او قبر لازم باشه انجام میدم. جانم تو هم حق با جانب هستی. آسیا مادر سالات را از اولادای دور نگاه کرد. خوش آمدین. بفرمایید. چای تازه دم کردیم. ما یک چیزا میپرسیدم بچه. بپرسین براتون چای هم میارم. درست است. اما اول تو برام بگو که کسی است که در اینجا 20 سال کار کرده باشه؟ البته خواهر، یک نفر به نام کاکا نجاتی صاحب هتل است. 2 چای؟ بله 2 چای. خب این ماما نجاتی کجاست؟ فعلا در خانه‌اش است. اگه میگین صداش کنم. بیاد در خانه کاملا تنها است. حتما میآید. شادی همسن قدرت باشه. اما ترس. خب چنار تو قصه کو. این همه سالا در بین او 4 دیواری چطور گذشت؟ خداوند نصیب کسی نکنه. مشکل است. بسیار مشکل است. خصوصا وقت پشت اولادت دق شوی. اون وقتی که اولادم فکر میکنن من در زیر خاک هستم. من بدون دیدن اولادم دیگه کدام آرزویی ندارم. بیا اسما، ما منتظر تو بودم. ضمانت خطت آماده است. تشکر میکنم. مطمئن هستی دخترم واقعا میخوای به انگلستان بری؟ بله. بیبی اسما، دوباره همو گپا برات تکرار میکنم. دروازه دانشگاه همیشه برایت باز است. هر وقتی که خواسته باشی اینجا باعث کارمند کار کرده میتونی. منم میخوایم شاگرد لایق مثل تو را به کدام کشور دیگه تقدیم کنم. زنده باشه. اما ما وقت تصمیم خود گرفتیم. بیاد این نامه را عاجل ارسال میکنم. درست است دخترم، خودت میفهمی. اما فراموش نکو دروازه دانشگاه همیشه برایت باز است. میفهمم استاد. روزتان بخیر. میبخشین میشه به نزدیکترین پوسته خانه بریم؟ کمی عجله دارم. چی میکنی؟ متوجه باش. چی گپ شده باشه؟ شما چی میکنین آقا؟ چرا اینجا موترتان استاده کردین؟ معذرت میخوایم. تو دیدی؟ از خاطر تو سر ما گپ زدن. خوش آمدین.
موهایتان چه قسم جور کنم خانم؟ راستش نمیخوایم که مثل دفعه قبل باشه. درست است. امسال اون موده از بین رفته. کمی موجدار بسازیم، اما بسیار کم. نمیخوایم بگوییم به خاطر زیبا شدن بسیار زحمت کشیده. درست است خانم، هر قسم که شما خواسته باشین. یک دقیقه. بله عمر جان، در راه هستم، به دادگاه میرم. تو کجا هستی؟ کارم تمام شد برآمدم، اما دوسیه در خانه مونده بود. اول باید تو را بگیرم اپک در دادگاه میبینیم. درست است؟ درست است، باز میبینیم. اگه یک بار یک گپ خوب بزنه باز میموره. بسیار بد است. خوش آمدن دخترم. خوش باشن. ببخشین که شما رو به زحمت ساختم. نخیر دخترم، از اینکه باعث شدی چند دقیقه از خانه بیرون شوم باید برات دعام کنم. خب حالا بگو دخترم، پشت کی میگردی؟ 20 سال قبل در اینجا یک نفر با آب افتیده گم شده بود، به یاد داری؟ چطور فراموش کردم میتونم؟ گفتن که مرده. پلیس ها روز از من تحقیق میکردن. این نامه را شما نوشته کرده بودید؟ خب این مثل دست خط من نیست، اما بازم یک بار میبینم. تو خو خانم آقا راسم نیستی دخترم؟ تو را قاتل گفته از اینجا بردن. ما کار نکردیم کاکا، ما شاورم از بین نبردیم. با پلیس هم گفته بودم. ما او روز بسیار وقت بیرون شدم، ندیدم که کار کی بود. اما کس دیده بوده، به من نامه نوشته کرده. کاکا همراه به کمک کن، ما باید صاحب این نامه را پیدا کنم. او شب در اینجا کس دیگه بود، باید دارید. صبری هم اونجا بود. خب بی صبری حال کجاست؟ خداوند رحمتش کنه. اما او هم با پلیس گفت که چیزی را ندیده. بسیار انسان خوب بود. اگر چیزی را میدید حتما با پلیس میگفت. یک دقیقه یک نفر دگام بود، اما نامش درست به یادم نیست. از این شهر نبود، به خاطر کار کردن اینجا آمده بود. ها یادم آمد، خلیل. نامش خلیل بود. خلیل، پنیری که میخواستی آمده. حقت جدا کرده. شاگردم کامت با دیگه سفارش ها روانش میکنم. اگه وقت داری همیال آماده میکنم. زنده باشی، تشکر. اما حالا کم عجله دارم، باز روانش کن. خب دیگه به خدا مسپارمتان. برو بخیر بری. عمر خیرت باشه، در این وقت خانه چی میکنی بچیم؟ با محکمه میرم پدر جان. دوستی در خانه مانده بود، آمدم بگیرمش. درست است بچه، متوجه کارت باش. حالا زود باش. پدر بسیار عرق کردی، خوب هستی؟ خوب هستم بچیم، چیز گپ نیست. برو. پدر هیچ خوب معلوم نمیشی. اگه میخوایی به شفاخانه بریم. لازم نیست بچیم، من حالت خود خوب میفهمم. چند دقیقه استراحت کنم خوب میشم. حالا دیگه سرت ناوقت میشه. خلیل نام فقط یک بچه داشت که زیاد مریض بود. به خاطر تداوی بچهش باید شب و روز کار میکرد. خلیل دا کجا پیدا کرده میتونی؟ صبر کو در استانبول در یک منطقه به نام مالتپه در اونجا دکان داشت.
اما تو شنیدیم باز ما را میگن پیر شدی. ببین تو با یادم است من حالی هم جوان هستم جوان. زحل خلیل پیدا میکنیم. چنار کم مشکل است اما کوشش خودم میکنیم. اگه پیداش کنیم اولادم میفهمن که من قاتل پدرشون نیستم. اگه ثابت ساخته بتانم که بیگناه هستم باز ما به اولادم میرسم. البته اما اول باید به یک هتل بریم تو خوب استراحت کنی بعد از او باز خواد دیدیم. پس من تکت استانبول میگیرم. چنار چی ضرورت است فردا با طیاره برمیگردیم و تو هم یک تکت میگیرم. میگه که به استانبول رفته اون نفره پیدا میکنم. از کجا پیدا خواد کرد زحل؟ استانبول بزرگ است حتی تخلص اون نفرم نمیفهمه. زندگی جانم تو گپ مرا هیچ نشنیدی؟ او بیگناه است. میگه که بیگناهی خود ثابت میسازم و دیگه چیز نمیگه. از او باید بترسیم. حالا به خاطر رسیدن به اولادای در استانبول زیر هر سنگ خود پالی. ترگوت به هر قیمت که شده باید خلیل قبل از چنار ما پیدا کنیم و حقش برش بتیم. چه قسم؟ فکر میکنی پیدا کردنش آسان است؟ از او واقعا 20 سال سپری شده. ما چی بفهمم که خلیل کجاست؟ درست از زندگیم تو حق به جانب استی. ما هم گپ زده میرم دیگه. اما اگه تو بخوایی او را پیدا کرده میتونی. تو یک بار اطراف خود بیبی کسی وجود داره که به اندازه تو صلاحیت قدرت داشته باشه؟ تا حال کدام کار بوده که خواسته باشی انجام داده نتونی؟ با استاد شدن در اینجا هیچ چیز جور نمیشه. میفهمم که تو از مکه زیادتر میفهمی اما از نظر من باید امشب تکت گرفته به استانبول بری. من امرای چنار فردا خواهد آمدم. درست است؟ اگر چنار رو را پیدا کنه باز از همه چیز خبر میشه. و راز را که در این مدت از همه پنهان کردیم باز همگی خبر خواهد شد. درباره چی گپ میزنی هروز؟ باز از ترگوت چی میخوایی؟ چی میخوایم مادر جان؟ فقط برش میگفتم که من زیاد کار دارم تو وقت من نگی. ترگوت مامای بزرگ گفته که امشب باید پیشش بری و دستایش ببوسی. بسیار بعد از 1 دقیقه پیشش برو. کدام وقت دیگه پیشش میرم مادر؟ ما امشب به استانبول برمیگردم. چرا عجله داری؟ کدام کار عاجل خو نداری؟ دی وقت شب چرا اونجا میری؟ از شرکت زنگ زده بودن باید خدا به جلسه فردا برسونم. اگر مهم نمی بود نمیرفتم اما موضوع کاری است نباید استکم بگیریم. به هر صورت باید آماده شوم که سر وقت برسونم. با اجازه. آها بچه طرف پدر میره دیگه. او همیشه متوجه خانم و اولادهای خود بود. متوجه ما بود اما هیچ اثری از او در وجود تو دیده نمیشه. تمام فکر طرف کار و بار است و بس. مادر قسم نکن. بیا از او خودم بسیار درد سر دارم. مادر چرا قسم میگین؟ ترگتان به خاطر خانواده و اولادای خود زحمت میکشه و به خاطر که رزق روزیشان تامین کنه شب روز کار میکنه. تو به کار خود برس. این کار تنها به گفتن نمیشه. یک کار تا حال خلاص کده نتونستی. اگه فیدان بی بود با سوال 1000 نفر نان میدن.
خداوندا 1000 بار شکرت که این روزان برام نشان دادی. خدایا بودن با اولادای من نصیبم بگردان. ده این مدت بدون تو دیگه هیچ کسی را نداشتم. با لطف و مرحمت تو 20 سال زندان تاریکه در روشنی فضل تو سپری کردم. خدایا تو هیچ مادر را از اولادش دور نگاه نمی کنی. برم صبر بده که روزارم تحمل کنم. برای هر چی زودتر به اولادم برسان پروردگارا. آمین. در خانه هستم زحل. عالم ابراهیم، تو فقط متوجه چنار باش، من متوجه کل چیز می باشم. درست است، یک کاری میکنم. البته که زنگ میزنن، تشویش نکو. پیش از چنار ما او احمقه پیدا میکنیم. درست است زحل جان، بیا از او اسمام همیال پیش ما است. برش میگم دل جمع باشه. درست است. خانم کاکایت میگه که چه وقت کارت شروع میکنی؟ میگه که رخصتی های زیاد شد. چه وقت آمدین کاکا جان؟ از آمدنتان خبر نشده. از شرکت زنگ زده بودن، مجبور شدم تا صبح خدا برسانم. خانم کاکایتام امروز میایه. مادر کلانم چطور بود؟ خوب بود دخترم، همه تان سلام میگفت. امسالم قبر پدرم زیارت کردن نتانستیم کاکا. انشالله سال آینده وقتش که برسه باز ما براتان احوال میتم. خواهرها و بیادرها کلتان باز برین. ها کم مانده بود فراموش کنم. دخترم انشالله که قرارداد کار جدیدی تبایی قلم امضا خواد کردی. کار کردن با اپک از زیاد به تعویق ننداز جانم. قلب خانم کاکایت نشکنن. درسته است؟ کاکا ما میخوایم براتان یک چیز بگویم. صبح بخیر کاکا. صبح بخیر چتن. شما آمدین؟ میخواستم بگویم از شوربایی که خوش دارین شب براتان آماده کنم. چتنم زیاد خوش داره، پخته کو. نه چتن؟ بله بله. کاکا اگه کدام کار ندارین من باید برم چون سرم نوقت میشه. قدرت کجاست؟ دانشگاه رفته؟ نه خیر، در خانه است. در این وقت روز در خانه چی میکنه؟ بازم صبح خانه آمده. چتن ما او بیادب و تو تسلیم نکرده بودم. بچه ما برات نگفته بودم که متوجهش باشی؟ برم گفت که دانشگاه رخصت است. تو هم باور کن. امرای ما بیا. ای چی وضعیت است؟ تمام شب در کجا بودی؟ صبح تو هم بخیر پدر جان. صبح بخیر چی؟ یک دفعه ببین که چند بجه است. بچه هم تو درس نداری؟ میرفتم. یعنی چی که میرفتم؟ تا حال چرا خواب شدن نرفتی؟ پدر گفتم که میخواستم برم. دروغ نگو. فکر میکنی من تو رو نمیشناسم؟ احمق تو چی وقت آدم خود شدی؟ اشتباه از من است. اگه وقت تو را محافظ دخترم میساختم باز میفهمیدی. اما با مادر دعا کن. آی پدر در این صبح وقت چقدر پر انرژی هستی. فقط به خاطر یک روز چقدر سرم گپ زدی. حالا دیگه ایره بپوش. زود طرف دانشگاه میری. فکر نکنی که از غیر حاضری‌هایت خبر ندارم. از همین لحظه به بعد چتن تو را به پانتون میرسان. بعد شام پشتت میایم. از این حالت خود بشن. این بچه را ببین. نه پدر داره و نه مادر. اما ببین خدا به کجا رسانده.
اما تو همه چیز داری، همه چیز. این وضعیت طبیعی. تو حتی به ناخونی بچه هم رسیده نمیتونی. حالا زود باش به خیز شاور بگی اگر این تمرین وقت میشه. اطاعت میشه چتن بیادر. اینجا بسیار دور بوده. تو امرای ما آمده نمیتونی چنار. اگه ترگوت بفهمه که تو را امرای ما آوردیم مرا خود کشت. اگه جانمام در خطر باشه بازم میخوایم ببینمشان. انشالله او روزم خاط رسید، اما حال خوب نیست که تو را ببینن. در ضمن چند بار برات بگویم اونا فکر میکنن که تو مردی. وقت خلیل پیدا کنیم همه چیز معلوم میشه. وقت میفهمن که سر مادرشان تهمت شده. انشالله جانم. من امشب تو را به یک هتل میبرم، باز فردا صبح هر کاری که لازم بود در ما انجام میدیم. خدا من ازت راضی باشه زهر. حالا دیگه بریم، زود باش. سلام علیکم. و علیکم السلام، بفرمایید. ما کسی را میپالیدیم، گفتن اینجا کار میکنه. کی را کار دارین؟ خلیل یلماز، همسن و سال محض، از ملاتیا به اینجا آمد. والا آقا، در اینجا صدها کارگر میآید و میره. بسیاریشان کار کردن نمیتونن و بر میگردن. شما او را چی کار داشتین؟ دوست نزدیک پدرم وفات کرده. همین دیروز او را دفن کردیم. وصیت کرده که او را پیدا کنیم. برایش کدام امانتی مانده او را باید بتونیم. زندگی سرتان باشه. کاش میتونستم کمکتان کنم. آقای ترگوت، چند قهوه‌خانه دیگه هم دای سرک است. بریم اونا را ببینیم. درست است، میبینیم. روز خوش. زنده باشه. ما یک دفعه خانه میرم پس میاییم. تا او وقت تو در اینجا منتظر باش، درست است؟ نه خیر. بگی حتما ضرورتت میشه. با کدام چیز دیگه ضرورت داری؟ درباره قدرت، درباره بچیم برای می چیزی نگفتی. گفتی بچت؟ چنار تو برام یک وعده داده بودی. گفته بودی که قدرت بچه تو است. گفته بودی که تو را مادر خود گفت. من به وعده که برات داده بودم وفا کردم. قدرت مثل بچه خود دوست داشتم. قدرت بچه من است. من قصد ندارم که او را از تو بگیرم زهر. همه تو به زبان آمد گفتم بچیم، اما دیگه برد نمیگم. البته که او بچه تو است. حالا دیگه درباره بچت برم بگو. بچیم بسیار هوشیار است. بچه روشن فکر است ماشاءالله. به دانشگاه میره. ما و ترگوتم متوجه هر خواهشش هستیم. به خاطر تحصیلش هر کاری که لازم بود انجام دادیم. نماندیم که کدام کم بودی است کنه. خداوند ازت راضی باشه. همراه بیادرش، همراه بچه کاکاش چطور است؟ همراه چتن و دخترها رابطش خوب است؟ البته که رابطه خوب دارن.
ما اونا را مثل بچهای کاکانی مثل برادرها کلان کردیم. اونا در یک خانه زندگی میکنن. اگر دست قدرت خون شوه باز چت نام میدوه. دخترها خو مثل پروانه در دورش میگردن. زنده باشی زهر. چی شده؟ چی گپ است؟ پایین شد دانشگاه رسید. قهرت به خاطر چی است؟ من خونه گفتم که مرا برسان. قدرت جان کاکایم گفته بود حالا زود چو پایین شو. کاکایت گفت ها؟ گوش کو برای چی میگم رفیق. ما حیران هستم که تو چطور گپای پدر ما گوش میکنی. کلید موتر ما به خودم بده حالا دیگه. قدرت از موتر پایین شو. کاکایم از من راحت نساز حالا. چند روز میشه گم هستی؟ کجا هستی؟ در هر جای که محفل باشه قدرت ابوجا بی باشه. پس شما محفل بگیرین مرا دعوت کنین که بیایم. قدرت درس چه وقت تمام میشه که من پشتت بیام؟ برو باز 6 بجه بیا. وای او بچی مقبول کی بود قدرت؟ راستش راننده است. از ترافیک استانبول خسته شدیم از خاطر راننده گرفتیم. برم دیگه. پدر بته برات چای بیارم. تیره باشه بچیم. پدر شما باید زیاد متوجه باشین. برو پرشکو در چای پدرت کار نداشته باش. تو متوجه کار خود باش. درست است. بله خیرت باشه ندیم. دایی صبح وقت چی گپ است؟ خیرت باشه باید تو بگویی که چی گپ است. زود باش بگو چی گپ شده. چند نفر آمده بودن از تو میپرسیدن و آدمای خوب معلوم نمیشدن. همراهشان اسلحه بود. مام جوابشان دادم گفتم نمیشناسم. چی میگی ندیم؟ نفهمیدی که اونا کی بودن؟ نپرسیدم اما فکر میکنم که نامش ترگات بود. یکی از افرادش به همین نام صدایش کرد. ترگات گفتی؟ بله بیادر آقا ترگات صدایش کرد. معلومه شد آدم کلانه است. خب دیگه بیادر همه قدر بود. خواستم که برات خبر بتم. خوب کردی ندیم. اگه باز آمدن برشون چیزی نگویی ما هم چند دقیقه بعد اونجا میایم. خب دیگه به خدا مسپارمت. دور از بین بردی. به چشمای خودم دیدم. تو بیادرت از بین بردی. میرم به پلیسا کل چیزا میگم. باید جزایت ببینی. حادثه بود. ناخواسته شد. میگه حادثه بود. چاقو در قلب بیادرت داخل کردی. در مقابل چشمای مور از بین بردی.
تو هم در اونجا بودی، فقط سیل میکردی نمیکردی؟ ببینین آقا خلیل، اتفاق هست که افتاده. حالا لطفاً کم آرام شوید که سر اصل موضوع با هم گپ بزنیم. میگی اصل موضوع؟ درباره چی میخوایی گپ بزنیم؟ چند دقیقه بعد به حوزه پلیس میرم. تو و شوهر بدبخت جزای خود میبینین. آلت خانم گم شوه. فکر کنم بچه مریض است و به خاطر تداویش پول گزاف خواسته. درست است؟ من حاضر هستم تمام پولش بپردازم. هر قدر که خواسته باشی برای پول میدم. تو و بچه‌ت از این وضعیت نجات پیدا میکنی. اما میخوایم دهنت بسته نکنی. چیزی را که در قهوه خانه دیدی به هیچ کس نمیگی. همه نمیشه. ایتون نمیتونه. باید براتون بگویم که او زن بیگناه است. تو خواهین بیادر اصلی خود از بین بردی ترگوت. اگه حقیقتا نگویم باز در زندگی عذاب وجدان خواهد داشتم. ما تصمیم خود گرفتیم. شما را یکم آرام نمیمانم، فهمیدین؟ جزای تباس خواهد دیدی خواهین. بچه تا چه قسم نجات میدی ها؟ اگه کل چیزا با پلیس بگویی باز دوای بچه از کجا پیدا میکنی؟ بیبی خلیل، در مقابل درد اولاد دیگه عذاب وجدان از کجا شد؟ معلوم میشه آدم هوشیاری هستی، اما حال در یک پله ترازو وجدان خودبانو در دیگهش بچه ده. یک بار دیگه فکر کن، باز وقت تصمیم خود بگی. یا از وجدان خود منصرف میشی یا از بچه. فقط تصمیم درست بگی. پدر شما خوب هستین؟ بله خوب هستم. کم چرتی شده بودم بچیم. چی میگفتی؟ دفتر کارم میگم. 1 سال میشه که با اونجا نامدین پدر. نمیشه بچیم. در دفتر اگه تنها می بودی حتما یک روز پیشت می آمدم. اما اپکام اونجا می باشه. گفتم که با آمدنم اونجا برش مزاحمت نکنم، از این خاطر نامدم بچیم. قسم نیست پدر. هپک هیچگاه قسم فکرم نمیکنه. در ضمن اونجا دفتر بچه از قدم های سر چشمای ما پدر جان. میفهمم بچیم، میفهمم. خداوند ازت راضی باشه. از شما پدر جان. اما ای بار باسونی لایتو نمیکنم. جشن 1 سالگی خودم میگیریم. باید وعده کنی به محفل ما میایی. درست است بچیم. اما اونجا چای تیره باشه. ببینین دیگه شما کار ندارم. درست است؟ براتان چای تیره بیارم یا چای کم رنگ. بیا زود خانه از هر قسمه که خواسته باشی چای می نوشی. درست 20 سال میشه که اولادای من ندیدم. حالا یقدر نزدیک شدیم دیگه منتظر بودن نمیتونم. به هر قیمتی که شوه میرم اولادای من میبینم. میبخشین بیادر، میشه که برای یک تاکسی بخواین؟ همون تاکسی باشه خانمی که همراه آمده بود رسان به همون جایی که او رفت میرم. درست است خانم، تشویش نکنین، حلش میکنم. بیازه تاکسی ها از یک ایستگاه میخوایم خانم. ها بسیار خوب، تشکر. خواهش میکنم شما اونجا بشینین، من موتر میخوایم.
خانم چنار موتر چند دقیقه بعد اینجا خواهد رسید. همون موتر است اما تو نیست؟ بله همون موتر است. ما پیش دروازه منتظر می باشم. لازم نیست خودش خواهد رسید. درست است اما بازم بیرون می باشم. درست است. صبح بخیر عمر. صبح بخیر کاکای تریس. امروز ناوقت کردی. تشویش نکن روزنامه تو جدا کردی. تشکر. صبر کن برات میارم. اینجا بیا. کجا میری؟ پشت مایلاکو چی میخوایی؟ گفتم اینجا بیا. اعلام کن. گفتم میره فاروق. از دست تو خسته شدم چرا نمیفهمی؟ چی میگی ها؟ دیگه چی فرمایش داری خانم؟ بیبی اعصاب ما خراب نکن اگه نه بد خود شد. تو چی خود کردی؟ بازم لطه میکنی؟ حال خواهد دیدی. چی است؟ برادر دست ما الاکو. چی میکنی؟ نمیشه که خانم ملت میکنی؟ در چی غرض ها؟ او خانمم است. هر کار خواسته باشو میکنم. نمیتونی. این شهر قانون داره. هر کاری که بخوایی نمیتونی. تو کی هستی که برام درس قانون میتی ها؟ وکیل هستی، قاضی هستی، کی هستی تو؟ وکیل هستم. حالا بهتری است که دست خانم ایلا کنی و اجازه بدی که بره. توبه ازش بپرس که جای برفتن داره یا نه؟ جای برفتن دارین؟ خانه خواهرم است. گوش کن فاروق چی میگم؟ تو نمیشرمی که هر روزی زنه در روی سرگلت میکنی؟ تو به کار ما غرض نداشته باش، برو به کار خود برد. ببین آقا فاروق، اگه از اینجا نری با پلیس زنگ میزنم و اونا شما را به اوضاع خود بردن. کارم هم رای تو خلاص نشده. میفهمم که باز به او خانه میایی. باز او وقت حسابی کارت خود دادی. حالا خواهر جان همراه ما بیاین. بیاین. بیاین اینجا بشینین. ایره بنوش دخترم. خداوند ازت راضی باشه. تشکر زنده باشین. موضوع چی است؟ چرا شوهرتان شما را لط میکرد؟ همیشه لط میکنه. این بار اولش نیست. ما دیگه خسته شدیم. دیگه نمیخوایم به او خانه برو. درست است. اما با این سادگی نمیشه. شوهرت باید تیره بفهمه که شما جدی هستین. بگیرین. این کارتم است. هر وقت خواسته باشین آمده میتونین. اما پیش ما 1 لیره پولم نیست. چطور پولتو بپردازم؟ تشویش نکن. ما از شما هیچ چیز نمیخوایم. شما راست میگین؟ خداوند ازت راضی باشه بیادر. حالا به خانه برین خواهر جان. درست است؟ هر وقتی که وضعیتتان خوب بود با دفترم بیاین. باز تصمیم میگیریم که چی کنیم. فهمیدین؟ زنده باشین. بسیار زیاد تشکر. شما هم زنده باشین. حالا بچم تو برو من متوجه خواهر میباشم. بیازم اشناسمش. زنده باشین کاکاسی. روزنامه تا بگی. حالا برو بچم. ما را نشرمان پول نتیم. برو دیگه 1 روز دیگه باز بده. خدا حافظ. فراموش نکنین که به دفتر ما بیایید. چطور فراموش کنم میتونم؟ البته که میایم. ما دیگه رفتم کاکای تریس. روزتان خدا یارت بچم. برو بخیر. بله پک. بازم صبح بخیر. صبح بخیر پک. جلسه محکمه امروز لغو شد. میخواستم بپرسم که چی وقت به دفتر میایی؟ از خانه بیرون شدی؟ همیالا برآمدم. تو چند دقیقه دیگه میرسم. درست است. یعنی که هر دوی ما یک جای به دفتر میرسیم. خب دیگه باز میبینیم. درست است. دختر نیک مرا در خواب دیدی؟ دی صبح وقت چی کار داشتی؟ صبح تو هم بخیر خواهر جان.
چرا تا آنو صبحانه تان آماده نشده؟ جانم تو به صبحانه خوردن آمده بودی؟ جانم اگه میفهمیدم که میایی باز میز جمع نمیکردم. درست است. فهمیدم که امروز خوب نیستی. سرم بسیار درد میکنه. هر قدر که به ترگت زنگ میزنم جواب نمیده. تو هم زیاد سرم فشار نیار. درست است؟ خواهر ازت میخواستم که نشانی و آدمه یه خنقاق سفیده برم بدی. دنکا ضرورت پیدا خواد کردم. تو چی میگی یه خنقاق سفیده چی؟ من در چی حالت هستم تو در چی حالت؟ اوف باندگه خواهر کم همرایم کمک کن به خاطر که نمیفهم چی کنم. عمر خو میشناسی؟ بله میشناسم. او را چی شده؟ یعنی چی که چی شده؟ چند وقت بشه که با هم یک جای هستیم. بله یک جا هستین با هم شریک هستین. حتما ایره میخوایی بگویی. آی خواهر مذاق نکده که. مذاق چی دیگه؟ در اینجا نه تخم از دختر نه مرغ است. عمر خو برای چیز نگفته. حتما عمر میشرمه دیگه. این مربوط به من نمیشه. وقتی که نمیتونه بگویم من دیگه چی کنم ها؟ یعنی تو میخوایی برش بگویی؟ چرا نگویم خواهر؟ فکر نمیکنم که حالا دیگه بخوایم عمر از دست بتم. درست است هپک درست است. هر کاری که میکنی بگو من همیشه همراهت هستم. ایره خو میفهمی دلت که برش میگی یا برش انگشتر میتی من همراهت هستم. یعنی که کمکم میکنین؟ بله البته که کمکت میکنم هر وقت. میفهمی همیشه همراهت میباشم اما ازت میخوایم که امروز زیاد بالا این فشار نیار. درست است؟ خواهر جانم. خب دیگه خداوند کارت برکت بده. گوش کن هوش کرده باشی که امروز با مراسم بیادرت نری و ده خانه بشینی. شنیدی که چی گفتم؟ چطور امکان داره ارجمند دهتی یک روز بیادرم چطور تنها بانم؟ فقط که آقا چتن در تیم ملی کشور را پیدا کرده باشه. بله اما میفهمی که او ای را چقدر زحمت کشیده. گوش کن اول باید بیادرت درست همراهیم گپ بزنه. درست است؟ دیروز همراهیم بسیار بد رویه کرد. تا وقتی که آدم نشده حق ندارین که نامش در این خانه بگیرین. فهمیدی؟ به خاطر چتن خدا ناراحت نمیکنم. تو را میگم فهمیدی که چی گفتم؟ فهمیدم. آفرین حالا دیگه میرم. دورو حالا دخترم آماده شو که وقت میشه. ده صبح وقت کجا میری دختر؟ کجا بریم دیگه مادر؟ به تمرین چتن میری؟ چی گپ است که هر روز میرین؟ وقتی که از بیادر جدا شده نمیتونستی عروسی نمیکردی؟ مادر جان به تمرین مامای میری؟ بله دخترم مامایت منتظر ماست. غذای چطور میشه؟ خدا میفهمه که چی وقت پس میایین. غذا را آماده کردیم مادر جان داداش است. هر وقت خواستین نوش جان کنی. خانه رام دیروز پاکاری کرده بودم لازم نیست شما کار کنی. همه قدر؟ به ارجمند چی بگویم گپ من نشینید خیلی رفت زنت. حالا که دخترم بوتایت بپوش. مادر لطفا درکم کنی. اگه مهم نمی بود نمیرفتم. این خو میفهم دیگه چیزی را نمیخوایم بشنوم. خانم خانه کسی هست که در خانه میشینه هر دقیقه چکر نمیزنه دختر جان. ماشاءالله ببین جواب نمیده حتی گپ مام گوش نمیکنه. بچه من هنوز کملتت میکنه باز خود دیدی. خود در سر دوباره زن. رسیدیم خواهر همینجاست. من کم پیشتر پایین میشم. صبر کن جان مادر. بله اسما درست است. رسیدیم پیش دروازه هستیم. تو بیرون شو. دورو درست است. حالا دیگه زود بیا جانم. خاله جان
کجا بودین؟ یک ساعت است منتظرتان هستم. اسما